دی بخش ما تنها هستم و امیدوار هستم که زیر تاثیر نرم. هدیه جان با من است. خانم ریحانه آزاد، نماینده منتخب مردم در ولوسی جرگه از ولایت ارزگان. بسیار خوش آمدین خانم آزاد. خوش باشین. تشکر از شما که دعوت کردین در برنامه‌تان. بخیر باشین، زنده باشین. قسمی که گفتم هر شب هدیه جان بود و من کمی خود راحت احساس میکردم، ولی نمیفهمم که امشب میتونم از شما سوال کنم یا نکنم. بفرمایید، هر سوالی که داشته باشین ما در خدمت هستیم. مثلا ما گاهی شوخی میکنیم، خدا کنه که بر نخوره یگان سوالا میکنیم از کارتان. نه هیچ مشکل نیست، هر سوال شما اجازه دارین که سوال کنین، هیچ مشکل نیست. بسیار خوب. اول میشه که سوال عزیز شروع کنیم که بخیر چطور کردین؟ امتیازات هم دبل گرفتین؟ غمتان برای بعد از خلاص شدن دوره وکالتتان هم خوردین؟ تبریکی بگیم براتان یا نه؟ در قدم اول ما از شما تشکر میکنم که در این برنامه‌تان ما دعوت کردین و سلام و احترامات خودش خدمت شما و بینندگان عزیز تلویزیونی طلوع تقدیم می‌دارم. و سوال واقعا بسیار جالب و بسیار خوبی هست. ما فکر میکنم که نوع دیدگاه یک وکیل از پست وکالت فرق میکنه. بله. ما فکر میکنم که وکالت بیشتر به جایی که یک پست امتیازی باشه، واقعا زیاد بسیار یک پستی است که مسئولیت بسیار سنگین است و بسیار کلان است، به خاطر از اینکه مردم وقتی که بالای یک انسان یا یک شخص اعتماد میکنه واقعا بسیار زیاد یعنی مشکل است و باید به طور احسن وقتی که اعتماد میکنه باید امور رقم ما جدی باشیم، امور رقم بتاریم که به مشکلات از اونا وقتی که اونا برای ما اعتماد کردن نباید ما به اعتماد از اونا را خدشه‌دار بکنیم. و من خودم شخصا بسیار زیاد یک از دیدی بسیار مسئولیت پذیری این پست میبینم و هیچ وقتی امتیاز فکر نمیکنم. و طوری که شما سوال کردین قانون امتیازات و در جریان هم هستین، ما از کسایی هستم که نه بلکه چند روز سرصدای ما بالا شده باشه، بلکه زمانی که از مشران جرگه در کمیسیون مسئولیت آمد ما به شدت در خود کمیسیون موضع گرفتیم و مبارزه کردیم، صرف به خاطر از اینکه افغانستان در یک حالتی ما قرار داریم که واقعا مشکل هست. ما چطور میتونیم بخصوص بخش مالیشی و 2 نفر از بادگات و ما شخصا در بسیار زیاد مخالفت کردیم، چون در یک وضعیت مردم ما قرار نداره. اگر وضعیت اقتصادی افغانستان ما فکر میکنم که خوب باشه شاید مشکل نباشه، ولی در یک وضعیت قرار داریم که شما میبینین وضعیت مردم افغانستان را که حتی در ماه مبارک رمضان شما هم شاهد از این هستین که اکثر خانواده ها تا هنوز کنوز هست با حتی با چای یا با یک نان خوش اونا متاسفانه روزه میگیرن و بسیار مشکلات های جدی دیگه ما داریم که در این مقطع زمان ما فکر می‌کنیم چنین قانونی ضرورت نبود و ما باید بیشتر روی مشکلات مردم و موضوعاتی که بسیار حاد است ما چطور میتونیم مردم افغانستان از این وضعیت نجات بدیم باید ما روی از زیادتر تمرکز میکنیم تا در بین مردم شاید بسیاری فکر میکنن که 1-2 نفر مخالف تصویب قانون بوده باشند، ولی معلوم میشه که تعداد کسایی مثل شما زیاد هستند در پارلمان و شما نخواستین که بالاخره چنین کاری شود. بله، ما البته نمایندای واقعی مردم واقعا در پارلمان زیاد هست و باید مردم افغانستان همیشه وقت ما آرزو را داریم که حداقل یک تفکیک وجود می داشته باشه یا حداقل تاریخ قضاوت میکنه. شاید ما اگر به خاطر از اینکه ما مشهور شدیم یا به خاطر مشهور بودن اگر واقعا ما سرصدا میکردیم شاید زمانی که در کمیسیون آمده بود ما میتونستیم به خاطر اگر آرزوی از ما بوده که ما به خاطر کسب شهرت هیچ وقتی آرزوی ما نبوده. همیشه وقت ما کوشش کرده که به خاطر مردم افغانستان از مردم فقیر و بیچاره‌ای که امروز نان خوردن نداره و حتی پایزار نداره و حتی امکانات اولوی زندگی را نداره ما از اون مردم نمایندگی میکنیم. ما هیچ وقتی رو ما فراموش کرده نمیتونیم. بسیار خوب. ما یک شوخی کردم ولی ماشاءالله بسیار خوب تشریح کردین. گویندگیتان هم بسیار خوب بود و استدلالتان هم بسیار خوب بود. پس میشه که سوالات بعدی را بخیر برای بعد از اذان و برای بعد از افطار بمانیم. بیننده‌های عزیز،
قاری محمد قیس خوفیانی آماده است که برای ما اذان را بگوید و پیش از اذان بخیر ساعت شمار اذان هم میبینیم و امیدوار هستیم که در این لحظه دعای افطار هم بخوانیم و دعا بکنیم به همه هموطنان عزیز و مسلمانای سراسر جهان. کم کم میریم به دیدن ساعت اذان و آماده میشیم به شنیدن اذان مغرب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه
هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. قاری صاحب خوفیانی بسیار سپاس از اذان بسیار زیبایی که گفتی. امیدوار هستم که خدا قبول بکنه و التماس دعا داریم از خودت. تشکر. بله بیننده‌های عزیز، به امید قبولی طاعات و عباداتتان با مهمان ویژه خود خانم ریحانه آزاد، نماینده مردم از ولایت ارزگان در گلوسی جرگه هستیم. بله خانم آزاد، تخلصتان هم بسیار زیباست. آزاد به قصد انتخاب کردین یا از طرف فامیل برتان داده شده؟ البته این تخلص پدرم است و از طرف فامیل از پدرم بر ما داده شده. بسیار خوب. در ولایت‌های مثل ارزگان فعالیت یک زن و راه یافتنش به پارلمان چه رقم است؟ واقعا در ولایت ارزگان طوری که شما در جریان هستین یک ولایت بسیار دور افتاده و سنتی هست و بسیار مشکل است برای بخصوص برای خانم ها که واقعا در عرصه سیاسی و اجتماعی در ولایت در وارد این عرصه شوند. و ما قبلا هم زمانی که در شورای ولایت دایکندی به حیث وکیل شورای ولایتی بودم و وقتی که من پیش خود فکر کردم که باید چطور ما میتونیم که مبارزه کنیم، در اون زمان ما بسیار زیاد مبارزه کردیم که چطور میتونه خواهرها بقبولانه و خود و چطور میتونه که قبول بکنه به حیث یک انسان و به حیث یک زن که هم میتونه و هیچ کمی از یک مرد نداره، چطور میتونه مبارزه کنه. و ما 4 سال در اونجا بسیار زیاد مبارزه شدید کردیم و بعد از اون وقتی که تصمیم گرفتیم در پارلمان را پیدا بکنم، تصمیم ای بود که از ولایت ارزگان را پیدا کنم. مهم برای ما ای بود که حداقل مهمی نبود که حتما ما پیرو شویم، مهمی بود که حداقل باعث یک زن چطور ما میتونیم بقبولانیم که یک زن هم میتونه در عرصه سیاسی و اجتماعی وارد صحنه شود. سوال دیگه که در ذهن شاید بسیاری هم خطور بکنه، شما ضمن این فعالیت‌های بسیار گسترده تان به حیث نماینده مردم به کارهای خانه چطور میتونین رسیدگی کنین به فرزندا، به مصروفیت‌های خانه و در ضمن آیا این دو کارتان مانع یکدیگر نمیشه؟ البته با فکر میکنم که نه و بسیار زیاد مهم است که آدم چطور میتونه که کار خود مدیریت بکنه و میتونیم به خوبی هم بتونیم به فرزندای خود برسیم و هم به خانه. امکان داره که یک کمی واقعا بعضی وقتا مشکلات ها پیدا شود، ولی مهمی است که انسان هیچ وقت باید خودش قوی باشه و باید مبارزه‌ای که در پیش داره یا هدفی که داره خوب است که به اساس یک برنامه ریزی کار خود پیش ببره و ما فکر میکنم که هیچ وقت باعث از این نمیشه که دچار سردرگمی میشه. 25 روز از رمضان تیر شد، شب 25 است. رمضان چطور بود؟ فعالیت‌هایتان در رمضان؟ دین روز از یک قاری پرسان که گفتیم چند روز روزه خوردی؟ از شما خیلی سوال نمی کنیم. البته بسیار زیاد خوب بود طبق معمول، اگرچند که واقعا سخت بود، روزای بسیار گرمی و بود و 2 روز یا 3 روز اول واقعا مشکل بود، بعد از او بسیار خوب و هیچ طبق معمول هیچ وقت ما احساس نکردیم که یعنی چی داریم، روزه داریم. غیر از یگان روز بسیار زیاد شدید تشنه می‌شدیم و دیگه بسیار خوب بودن و ماکلین ما به طور معمول هم رقم کارهای ما پیش از این داشتیم و در ماه مبارک رمضان هم طبق معمول پیش می رفتن. بسیار روزای اندک شمار به عید مانده، میشه که یک عید مبارکی با مردم ارزگان از اینجا بکنیم. تشکر از تلویزیون طلوع که این فرصت برای ما دادین و ما از پشت تریبون شما از صمیم قلب برای مردم عزیز خود و تمام مردم افغانستان و بخصوص ولایتی که مرا انتخاب کردن از صمیم قلب تبریک میگم و خدا کنه که یک عیدی خوب و خوش و عیدی که خوب داشته باشه و خصوصا در ولایتی ارزگان
یک کمک مشکلات امنیتی هست. خدا کنه که در این روزهای عید ارگان‌های امنیتی ما مسئولانه عمل بکنه که مردم ما بتونه که دید و بازدیدایی که از میره در ولسوالی ها و همچنین فامیل ها اینا رو بتونه به خوبی انجام بده. تشکر از شما خانم ریحانه آزاد و تشکر از زحمتی که کشیدین و به امید که همیشه سربلند باشین. بیننده‌های عزیز، از شما هم سپاسگزار هستیم بیننده‌های عزیز که تا ایدم با ما هستین. برنامه افطاری ما ادامه داره. بخش بسیار جالب امشب با مهمان اجتماعی خواهد داشتیم. استاد نثار احمد شریفی در ادامه با ما خواهد بودن، اما به یک وقفه کوتاه میریم. در ادامه با ما باشین. د روشن دارونه در کڅوړه په ځانګړې توګه تاسو ځوانانو لپاره ده ترڅو د ځوانۍ له هر شیبې څخه مو خوند واخلئ. نامحدوده فیسبوک، نامحدوده پیغامونه، د روشن نامحدوده رادیو موبایل، 250 امتیازونه، 2.9 افغانۍ په هر دقیقه، هر وخت په هر شمیره کې. دا ټول هر اونۍ یوازې د 9 افغانیو په بدل کې. د ګډون کولو لپاره 555 سره اړیکه ونیسئ. روشن نږدې کې